توی این ویدیو قراره با همدیگه مربای بالنگ درست کنیم. میخوام بهتون یاد بدم که چطوری یه مربای شیشه‌ای و جذاب و خوشگل و خوش عطر و خوش طعم درست کنید. مربای بالنگو میشه واسه صبحانه یا اینکه تو وعده عصرانه میل کرد، یا نه مثل شیرینی و دسر بعد غذا نوش جان کرد. تو قنادیام دیدم که این روش مربای بالنگو واسه تزیین روی شیرینی استفاده میکنن. خلاصه اگه به جای مربای بالنگ بگم شیرینی بالنگ اغراق نکردم. هم از لحاظ طعم هم از لحاظ ظاهری چیزی از شیرینی های لوکس و خوشمزه کم نداره. واسه درست کردن این تعداد گل یه دونه بالنگ به این اندازه کافیه. سلام، من لیلا هستم. اینجا کانال لیلا لایف هست. به کانال خودتون خوش اومدید. واسه درست کردن این روش مربا بالنگ از این قسمت برش میخوره. میوه بالنگ حتما باید جدا بشه. قاشق بهترین وسیله واسه درآوردن میوه بالنگه. قشنگ میوه رو کف دستم نگه میدارم و با قاشق عمیق دور میوه رو خالی میکنم. میوه رو دور نمیندازم، وسط کار بهش احتیاج دارم. یه میوه ترش مزه و خوشمزه‌ای داره. با این قسمت بالنگ میخوایم این گلای خوشگل رو درست کنیم. مربای بالنگ ساده بدون پوست رو آموزش دادم. لینکش رو توی دیسکریپشن واسهتون میذارم. دوستای گلم لطفاً ویدیو رو بدون اینکه جلو بزنید تماشا کنید تا جزئیات رو از دست ندید. با یه چاقوی تیز لبه پوست بالنگ رو نازک نواری برش میدم. کوتاهی و بلندی این نوارا بستگی به اندازه گل داره. از یه سر نوار یواش یواش شروع میکنم به رول کردن. رول کردن رو به آرومی انجام میدم که نوار وسط کار قطع نشه. اگرم وسط رول کردن نوار پاره شد، 2 تا نوار رو کنار هم میذاریم و رول کردن رو ادامه میدیم. توی این فصل مربای به خیلی میچسبه. اگه تو هم میخوای 0 تا 100 این مربا رو یاد بگیری، آخر ویدیو بهت یاد میدم. به این صورت خیلی راحت و آسون. حالا واسه این که موقع پختن وا نره از خلال دندون کمک میگیرم. خلال دندون رو نزدیک به قسمت زرد رنگ ثابت میکنم تا در حین پخت قسمت سفید رنگ که در حال نرم شدنه یواشکی باز نشه. خیلی خوشحال میشم دوستایی که ویدیو رو میبینید لایک کنید و نظر بدید. نظرات شما منو خیلی خوشحال میکنه. ببینین این نوارا رو چطوری برش میزنم. این تو زیبایی نهایی کار خیلی تاثیر داره. نه اونقدر نازک باشه که بعد پخت این لبه ها مشخص نباشه و نه اونقدر ضخیم نباشه که رول کردنش سخت باشه و نازیبا دیده بشه. چون علاوه بر این که عطر و طعم این مربا مهمه، زیباییش هم مهمه. اصلا به خاطر زیباییشه که این مربای بالنگ رو داریم به این روش درست میکنیم. وگرنه روش سادهش رو قبلا آموزش دادم. این روش گل رز یه مربای ویژه و مجلسی هستش. خیلی آروم و با لطافت این گلبرگ رو پیچ میدم. برای اینکه لینک ویدیوی بعدی رو از دست ندی میتونی سابسکرایب کنی و اون زنگوله رو هم بزنی که زمان انتشار ویدیو جدید از طریق نوتیفیکیشن مطلع بشی. هر جایی که احساس کنم که اندازه گل مناسبه همونجا کار رو تموم میکنم. وقتی با خلال دندون کار میکنم خیلی با احتیاط این کار رو انجام میدم که خلال دندون در نره و نخوره به انگشتم، چون نوک خیلی تیزی داره.
ممکنه در حین پیچیدن نوارا پاره بشه. اون وقت به جای یه دونه خلال دندون 2 تا استفاده میکنم تا بهتر بتونه رول گل رو نگه داره. این لبه زرد رنگ بالنگ بعد پخت خیلی جذاب دیده میشه، چون این قسمت سفیدش بعد اینکه تو شیره رفت یه حالت شیشه‌ای پیدا میکنه که با این لبه های زرد رنگ خیلی خوشگل میشه. این مدل درست کردن مربا واسه فروش خیلی عالیه. سفره رو خوشگل نشون میده. مشتری پسنده. تو شهر ما بعضیا تو مناسبت ها که مهمونی میگیرن و قراره که غذا سرو بشه، میزبان یه چیزایی رو قبل از غذای اصلی توی سفره یا سر میز میاره که یکیش همین مرباست. چقدر جالب میشه که بیایم یه مربای خوش عطر و طعم و با یه ظاهر متفاوت و خوشگل درست کنیم. از لبه ها که شروع میشه به برش زدن، حالا میرسیم به ته بالنگ که یه خورده قلقش عوض میشه. لبه های گلبرگ کمی پهن میشه و یه حالت چینچینی پیدا میکنه. گلمون بیشتر شبیه رز میشه. دیدن این قسمت خالی از لطف نیست. نحوه پیچیدن این قسمت هم ببینیم، چون این قسمت ته بالنگ کمی متفاوت تره. یه حالت زمختر داره. سعی میکنم دورریز کمتری داشته باشم تا بتونم گلای بیشتری درست کنم. انواع مرباها رو توی کانال آموزش دادم. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم که دسترسی واسهتون راحت تر باشه. دیگه رسیدیم به ته بالنگ. تو رول کردنش اون زمختی احساس میشه، ولی من میخوام که کمترین دورریز رو داشته باشم. شما میتونید با عضویت در کانال و نظر دادن از من حمایت کنید. قشنگ با خلال دندون ثابتش میکنم. یه خورده سفته و باید با دقت انجام بدم. ببینین چطور شده؟ فرق میکنه لبه هاش نسبت به اون قبلی ها. حالا بریم که یواش یواش بچینیمشون توی ظرف و بره که بپزه. خیلی هیجان انگیزه. اینم از لینک کانال تلگرامم. آدرس لینک کانال تلگرامم رو توی دیسکریپشن هم میذارم. پوست بالنگ تلخه. واسه گرفتن تلخی پوست بالنگ آب رو توی قابلمه میریزم. هرچی مقدار آب بیشتر باشه تلخی پوست بالنگ زودتر گرفته میشه. با حرارت بالا میذارم که آب به جوش بیاد. وقتی آب به جوش اومد 1-2 دقیقه بالنگا توی آب در حال جوش قرار بگیرن. به در قابلمه احتیاج نیست. اینو واسه این میذارم که آب زودتر به جوش بیاد. بعد 1-2 دقیقه حرارت رو خاموش میکنم و میرم که این آب رو دور بریزم. یه پیش دستی روی بالنگا میذارم که بیرون نیفته. به پیش دستی فشار نمیارم که بالنگ له بشه. به این ویدیو از 1 تا 10 چند امتیاز میدید؟ توی کامنت برام بنویسید. دوباره تا جایی این کار رو انجام میدم که وقتی آب رو مزه میکنم آب دیگه تلخ نباشه. فراموش نکنید بعد از عضویت در کانال زنگوله رو روشن کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوی منو تماشا میکنید. آب رو مزه کنم. خب آب دیگه تلخ نیست. حرارت رو خاموش میکنم و آب رو دور میریزم. اگه تا حالا ویدیو رو لایک نکردید لایک بکنید که لایک شما منو خیلی خوشحال میکنه. حالا وقتشه که شهدش رو درست کنیم. واسه درست کردن شهد این مربا هم وزن بالنگ بهش شکر میزنیم. 200 گرم بالنگ، 200 گرم شکر، آب 2 لیوان، میوه پخته. این آب و شکر فقط واسه شهد مربا هستش.
میوه بالنگ اینجا به درد میخوره. واسه اینکه شهد مربا شکرک نزنه از ترشی میوه بالنگ استفاده میکنم. با حرارت بالا میذارم که آب به جوش بیاد و کف روش رو جمع میکنم تا مربای شفافی داشته باشم. اگر از ویدیو خوشتون اومده ویدیو رو لایک بکنید. اگر تا حالا کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بیشتری رو از این کانال ببینید. یکی یکی با احتیاط و ظرافت بالنگا رو به ظرف منتقل میکنم. بعد از اینکه بالنگا رو به آب اضافه کردم حرارت رو روی ملایم میذارم شهد ریز بجوشه تا به قوام بیاد و بالنگ شیشه‌ای بشه. وقتی که بالنگ شیشه‌ای شد یعنی مربای ما آماده است. بعد سرد شدن شیشه‌ای ترم میشه. شهد داره به قوام میاد. این شهد الان داغه، شل به نظر میاد، ولی بعد سرد شدن غلیظ میشه. نشونه به قوام اومدن شهد مربا اینه که وقتی قطرات شهد از قاشق میچکه یه حالت کش داره. بین دوتا انگشتم اگه به آهستگی انگشتا از هم باز بشه اون کشسانی مشخصه. بعد اینکه مربا سرد شد میتونیم روش رو بپوشونیم، به مدت یه روز تو محیط یا توی یخچال بمونه، بعد قابل میل کردنه. شهد مربا بعد سرد شدن غلیظ‌ترم میشه. یه روز گذشته، حالا وقتشه که این خلال دندونا رو از گلا خارج کنیم. اگه سوالی براتون پیش اومده توی کامنت ها حتما بپرسید. خوشحال میشم جواب بدم. به این صورت با احتیاط خلال دندونا رو خارج میکنم. اگه از ویدیو خوشتون اومده با دوستاتون به اشتراک بذارید. وقتی یه روز به طور کامل توی شهد میمونه و بهش دست نمیزنیم قشنگ گلبرگ‌ها کنار هم ثابت موندن. به راحتی میتونیم این خلال دندونا رو خارج کنیم. موقع سرو کردن روش کمی شهد مربا میریزم که خوشگل و جذاب دیده بشه. این همون گلیه که با ته بالنگ درست کردیم. بعد پخت هنوز اون ظرافت و چینچینی لبه هاشو حفظ کرده. ببینین چقدر شفاف و زیباست. اگه داشته باشم با خلال پسته تزیینش میکنم. واسه پذیرایی کنار چایی خیلی مجلسی و شیک و خوشمزه است. اگه دوست داری امسال مربای به رو خودت درست کنی دیدن این ویدیو رو بهت پیشنهاد میدم.